أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لام زبر لا، لام زبر لا، لام زیر لی، لام زیر لی، لام پیش لو، لام پیش لا لا، لی لی لو. لو، نون زبر نا، نون زبر نا، نون زیر نی، نون زیر نی، نون پیش نو، نون پیش نا نی نی، نو. را زبر را، را زبر را، را زیر ری، را زیر ری، را پیش رو، را پیش را را، دی ری رو. رو، قا زبر قا، را زبر را، قا زیر قی، را زیر ری، قا پیش قو، را پیش قا را، قی ری قو. دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو. تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. او زبر صا، صاد زیر تی، صاد پیش قو، صا صی قو. سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو. زال زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، زا زی زو. ضاد زبر وا، ضاد زیر زی، ضاد پیش زو، وا زی زو. زال زبر زا، زال زیر زی، زال پیش زو، زا زی زو. سا زبر سا، سا زیر سی، سا پیش سو، سا سی سو. فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو. واو زبر وا، واو زیر وی، واو پیش وو، وا وی وو. با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو. ما میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.